بازم که مزاحم شدی. فکر میکنی خیلی زرنگی؟ چیه؟ نکنه از جونت سیر شدی؟ پیش جانان پشت سر من حرف میزنی؟ به خاطر توی که از من متنفره. دیوونه میوونه شدی؟ درد سرات تمومی نداره. اینو بدون، جانان به خاطر اخلاقته که ازت متنفره. خدا رو شکر کن پیش پلیس ازت شکایت نکرد، وگرنه الان توی زندان بودی و یه چیز دیگه. ازت میخوام که دیگه نزدیک جانان نشی، فهمیدی؟ اگه نزدیکش بشم چی؟